هستیم اینجا به واسطه گرافیتی هایی که توی این 30 ساله کشیده شده در دهه 80 میلادی به قول خودشون میگم و 3 نسل هنرمندای گرافیتی داشتیم، هنرمندای دهه 80 و 2000. اولین بار یه سری هنرمند که از برزیل از ساو پائولو میرن سمت نیویورک با هنر گرافیتی آشنا میشن. وقتی برمیگردن شروع میکنن به گرافیتی کشیدن. خب خیلی هنر عجیب غریب بوده، ولی به واسطه همین گرافیتی ها امروز این منطقه که جزو مناطق ضعیف شهره، جایی که زیاد تورید نمیومد، میترسیدن که بیان به واسطه خاطر خطراتش، ولی امروز جزو مناطق جذاب توریستی ساو پائولو شده.